امروز قراره با هم آموزش این پاپوش زیبا رو داشته باشیم. بافت از بالاست و به صورت گرد بافی هستش. 5 رج باید به این حالت ببافیم و بعد شروع کنیم به بافتن مدل و این هم که پشت کار هستش. در ابتدای کار من میام یک حلقه جادویی، ببینید برای سایز 36-37 من دارم میبافم و با قلاب شماره 3 دارم این کار رو انجام میدم، چون ضخامت کاموامو ببینید. و اینکه من با 13 تا پایه این کار رو انجام میدم داخل این حلقه. شما اگر خواستید که برای سایز کوچیکتر ببافید، خب طبیعتاً باید پایه بلند کمتری سر بندازید. مثلا باید 10 تا سر بندازید. اینو دیگه خودتون باید یه مقداری ببافید و این قسمت اینجا رو روی پنجه بذارید. ببینید درست هست، خوب هست. و بعد از اون اگر دیدید که خوبه، دو رج هم باید ساده بافی انجام بشه. یه بار دیگه یه حلقه جادویی، 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3، 13 تا پایه بلند. این حساب نیست. 3 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و 13 تا پایه بافتم. یه مقداری نخ رو میکشم به این شکل. حالا میام، ببینید به این 3 تا زنجیر کار ندارم، میام اینجا و بستم رو میزنم. همینجا 3 تا زنجیره میزنم. این 3 تا که حساب نیست، میام یک پایه بلند دیگه هم داخلش باید ببافم. میام روی تک تک پایه ها 2 تا میبافم. پس 13 تای ما تبدیل میشه به 26 تا. پس به این شکل روی هر پایه من 2 تا میبافم. طبق قانون گردبافی میبافم تا انتها. خب من به انتهای رج رسیدم. میام به 3مین زنجیره که گفتیم این رو حساب نمی کنیم، کاری نداریم. میایم روی بعدی و یک بس میزنم. میخوام رج 3 رو شروع بکنم. اینجا ببینید الان روی هر کدوم ما 2 تا بافتیم، 2 برابر شد در واقع پایه هامون. پس میام دوباره 1 2 3 که این حساب نیست، میام همینجا یک پایه بلند میزنم. داخل بعدی 2 تا پایه میبافم. پس طبق قانون گردبافی یه پایه تک، در بعدی افزایش داریم 2 تا پایه میبافیم. دوباره یک پایه تک، داخل بعدی 2 پایه. به این ترتیب تا انتها میبافم. خب به انتهای کار رسیدم، بستم رو زدم به این قسمت. ببینید من الان این مقدار برای من کافیه. 2 دور باید ساده بافی انجام بدم. ببینید الان 1 2 3 ما که تا اینجا بافتیم، 2 دور هم باید بیاد روش. در واقع ساده بافی ما انجام میدیم. پس یعنی ساده بافی یعنی چی؟ یعنی روی هر رج الان من میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم. دیگه این رو نمی بافم. میام اینجا شروع میکنم به زدن
روی هر پایه یک پایه می بافم. به این شکل. یه نکته رو بهتون بگم، توی بافت پاپوشی که طرح جلو و پشتش با هم همخونی نداره، تعدادی که برای جلو در نظر میگیریم مهم نیست. شما ممکنه تعداد دونه هایی که یعنی اینجا برای ما مضرب مهم نیست. شما ممکنه برای سایز کوچیک بخواید در سایز کوچیک ببافید. پس تعداد دونه هایی که برای جلو میگیرید از تعداد چیزی که من دارم بهتون میدم کمتر هستش. و اگر که شما پنجه پهنی دارید، ببینید من اینجا الان اومدم یک بار افزایش انجام دادم، یعنی یه دونه بافتم، یه دونه افزایش، یه دونه بافتم، یه دونه افزایش. اگر پنجه پای پهن‌تری دارید، شما یه رج دیگه هم بیاین 2 تا پایه بلند ببافین، یه افزایش، 2 تا پایه بلند، یه افزایش رو انجام بدید و بعد فقط یه رج ساده بافی بکنید، چون این بخواد بیاد پایین تا این قسمت رو میگیره، قشنگ نمیشه برای مدل بافتتون. یعنی همون 5 رج رو شما در نظر بگیرید. ولی من چون همین یه پای بلند برام کافی بود، یعنی فقط یه رج افزایش بعد از این افزایش کاملی رو که انجام دادیم، 2 رج فقط ساده بافی انجام میدم. پس فقط روی هر پایه من یک پایه میبافم. و اینکه اگر سایزتون بزرگتر بود، من الان اینجا مثلا تعداد زنجیرهایی رو که جا میذارم، شما باید این قسمت جلو رو در نظر بگیرید. سعی کنید این قسمت 3 تا زنجیرتون بیفته پشت کار. ببینید اینجا رو پشت کار افتاد. من اومدم اینجا رو تقسیم بندی کردم، یعنی یه مقداری رو بافتم، اومدم جلوی کار رو بافتم و دوباره اومدم پشت رو بافتم. حالا در حین بافت بهتون میگم، فقط خواستم توضیحات اولیه رو بهتون بدم. خب من 5 رج رو بافتم، 2 رج ساده بافیمو کردم، 1 2 3 4 5. حالا میخوام مدل رو بهتون نشون بدم. ببینید من 39 تا پایه بلند الان اینجا دارم، یعنی دور تا دور من شده 39 تا. و اینکه این قسمت برای اینکه سوراخ نیفته، این قسمت رو که کشیدید حتما با یه قلاب کوچیکتر بیاین از لابلای این پایه ها ردش کنید که محکم کاری بشه. به این شکل در بیارید بیرون. دور بزنید که دیگه این باز نشه سوراخش. به این شکل دور بزنید و یکم بیایید بالاتر و مخفیش کنید. من کات نمی کنم تا جایی که این جادار نخ رو هی پنهان می کنم که اگه کشیده شد هرچی شد این نخ اتصالش باز نشه. من الان این رو این شکلی در نظر بگیرم، بگم این قسمت پشت کارم، این قسمت جلوی کارم باشه. ببینید برای من قسمت جلو 18 تا من در نظر گرفتم. ببینید الان اینجا یه تک زنجیره فاصله است. ببینید رو شکلم میخوام بهتون نشون بدم که اگر بافتید یهو دونه ها از یادتون از خاطرتون رفت، بتونید مراجعه کنید به جورابی که بافتید، پاپوشی که بافتید، بتونید از رو شکل هم بفهمید. ببینید من الان اینجا یه دونه جا گذاشتم، تو بعدی شکل وی رو اجرا کردم، یعنی 2 تا پایه بلند بافتم، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند. این برای گوشه های کارم هستش. برگ من از اینجا شروع میشه. ببینید اینجا الان 3 ردیف برگه، اینم در حین بافته شد 4 تا. این قسمت رو که
وی رو که بافتم، ببینید من الان اینجا 1 2 3 4 5 تا زنجیره جا گذاشتم، رفتم رو شیشمی میخوام برگ اولم رو اجرا کنم، 3 تا پایه بلند داخلش بافتم. اومدم اینجا اومدم 2 تا زنجیره زدم، 2 تا رو رها کردم، 2 تا زنجیره رو تو بعدی اومدم 3 تا پایه بلند بافتم. دوباره اومدم اینجا 1 2 3 4 5 مثل اینجا. ببینید دونه هایی رو که دارم جا میذارم، پایه ها رو، اینجا که 5 تا جا گذاشتم، اینجا هم 5 تا جا گذاشتم و میام این قسمت پایه دوباره ویم رو میبافم. دوباره مثل اینجا یه تک زنجیره که جا گذاشته بودم، تک زنجیره رو جا میذارم و میرم بعدی رو میبافم. پس من 39 تا داشتم، 18 تا برای مدلم میخوام. ببینید شما ممکنه سایزتون کوچیک‌تر باشه، پس باید این تعداد دونه های اینجا رو کمترش بکنید. حالا اینجا که 2 تا فاصله است، اینجا رو نه، ولی اینجا رو میتونید کمتر کنید فاصله رو. فقط قسمت اول به این شکله، بعدی ها رو که داریم میبافیم دیگه طرحه، فقط اون ابتدای کار مهمه که چه تعداد دونه رو، چه تعداد پایه رو باید جا بذارید. و اگر هم که بزرگتر بود شما میتونید، یعنی پهن‌تر بافتید، شما میتونید این تعداد پایه ها رو بیشتر جا بذارید. حالا چه برای اینجا میتونید از یه دونه 2 تا بکنید، اینجا به جای 5 تا پایه 7 تا پایه جا بذارید، برید رو هشتمی، اینجا که 2 تاست رو بکنید 4 تا، دیگه دستتون بازه. فقط بدونید که چه اندازه برای قسمت جلو میخواین در نظر بگیرید. پس من متوجه شدم که باید اگر که 39 تا پایه دارم 18 تا جا بذارم. برای این 18 تا پس گفتم از 39 کم کنیم میشه 21 و گفتم پشت کار ببینید از کجا شروع شده، از اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 21 گفتیم دیگه. من 10 تا این قسمت اینجا بافتم، بعد برگشتم مدلم رو که اجرا کردم، اومدم این قسمت 11 تا پایه بعد رو بافتم که گفتم میخوام این 3 تا زنجیره پشت کارم بیفته، قسمت جلوی کارم این 3 تا زنجیره مشخص نباشه. خب پس بذارید اینم بذارم جلو که باز بهتون نشون بدم. میام دوباره 3 تا زنجیره میزنم، گفتم 10 تا پایه میبافم، پس 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. 10 تا پایه بلند این قسمت برای پشت کار بافتم. حالا میام اینجا یه تک زنجیره و این وی رو میبافم، پس یه فاصله میدم ولی زنجیره نمیزنم، فقط این تک زنجیره رو رها میکنم، این یه دونه رو میام روی بعدی وی میبافم، 1 پایه 2 پایه 2 تا زنجیره و 2 پایه بلند. حالا گفتم اینجا 5 تا جا میذارم، میخوام برگم رو شروع بکنم، پس اینجا هم تعداد زنجیره‌ای که زدم 2 تاست. شما اگر اینجا رو کردید 8 تا، این تعداد زنجیره رو بکنید 4 تا. 1 2 میام 1 2 3 4 5 روی شیشمی میام 3 تا پایه بلند داخل این پایه میبافم به این شکل.
دوباره میام 2 تا پایه جا میذارم و 2 تا زنجیره میزنم. پس 1 2 ببینم 2 تا زنجیره است. بله 2 تا زنجیره جا میذارم، میام توی بعدی و 3 تا پایه بلند برای برگ بعدی میبافم. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 میام روی ششمی و وی رو میبافم. 1 2 2 تا زنجیره، 1 و 2. دوباره میام این گوشه یه دونه رو جا میذارم، هیچ زنجیره ای نمیزنم، میرم ادامه پایه های بلندم که 11 تاست رو میبافم. 1 2 3 11 تا رو میبافم. خب من 11 تا پایه رو بافتم، میرسم به این فضای 3 زنجیره، دوباره میرم این قسمت زنجیرم رو میزنم، دوباره میام 1 2 3 میام روی بعدی، دوباره میام این 10 تا پایه بلند رو میبافم. رسیدم به بخش مدلم، 10 تا پایم رو بافتم، میام میرسم اینجا. ببینید گفتم فقط قسمت اولش یه مقداری توی این که چقدر جا بذارم چی کار بکنم که دیگه طرحش رو بهتون گفتم. اگر تو سایز من میبافید که مشکلی نیست، ولی ممکنه 2 3 تا دونه بخواین اینور جابجا بکنید. اینجا رو حتما این 2 تا قسمت رو حتما حواستون باشه که همون 5 تا یا 6 تا جا میذارید. اینجا هم که من اومدم 2 تا جا گذاشتم، اینجا هم 2 تا و این گوشه ها هم که یه دونه، یعنی شما مثلا شاید اینجا یه دونه رو بکنید 2 تا، یا اینجا رو بکنید 4 تا، یا اینجا رو بکنید 8 تا. این دیگه بسته به خودتونه که چه سایزی رو دارید براش در نظر میگیرید یا شاید کمتر بخواید در نظر بگیرید. میام روی این وی بدون هیچ گونه زنجیره زدنی میام دوباره 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره، 2 تا پایه بلندم رو میبافم. فاصله 2 تا زنجیره بود، 2 تا زنجیرم رو میزنم. ببینید الان اینجا میخوام 3 تا پایم رو تبدیل به 5 تا پایه بکنم. پس میام روی پایه اول و روی پایه دوم میام افزایش انجام میدم، یعنی یه دونه پایم رو تبدیل به 2 تا میکنم در پایه اول و سوم. پس بعد از زدن 2 تا زنجیره میام رو پایه اول 2 تا. ببینید این تعداد زنجیره بالا هم باز بسته به خودتونه. میام 2 تا پایه میبافم، افزایش انجام دادم توی پایه وسط رو تکی میبافم، پایه بعد رو 2 تا میبافم، 1 و 2. این قسمت میخوام برگ جدیدم رو هم شروع بکنم. ببینید الان اینجا رو، اینجا میشه برای برگ دوم. پس میام روی این 2 تا زنجیره یه تک زنجیره میزنم، میام توی این فضای 2 زنجیره یک پایه بلند میزنم، دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، این میشه برگ دومم. حالا میام دوباره روی پایه اول 2 تا میبافم، 1 و 2، روی پایه وسط یه دونه تکی میبافم و روی پایه بعدی دوباره افزایش انجام میدم و 2 تا میبافم. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، میام توی این فضای وی شروع میکنم به زدن ویم. 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره
و دوباره 2 تا پایه بلند. بچه من دارم از نخ ناکو استفاده میکنم. مارکش رو فراموش کردم ولی میدونم 210 متر هستش و اینکه الان این مقدار از کانوام مونده بعد از اینکه این یه لنگر رو بافتم. حالا باید ببینیم تا انتها چقدر از این باقی میمونه. فکر نمی‌کنم زیاد نخش باقی بمونه. میام اینجا دوباره نگاه کنید. این وی رو که زدم بدون هیچ گونه زنجیر زدنی میام پشت پا رو میبافم. دوباره شروع میکنم به اون 11 تا پایه‌ای که نبافته بودم. فقط اینم شما مد نظرتون باشه شاید یه وقت تو پایه ها اشتباه بکنید. حتما شمارش کنید که دارید میبافید. یعنی مثلا من که الان داشتم راجع 1 رو میبافتم 1 2 3 اینجوری. اگر احساس میکنید که ممکنه اشتباه کنید یه پایه رو کم و زیاد کنید. پس من میبافم، میام اتصالم رو ایجاد میکنم، دوباره میام این 10 تا رو میبافم و بعد باز میایم مدل رو با هم شروع میکنیم. خب ببینید من اینجا الان پشت کار رو بافتم، رسیدم این قسمت، میام این وی رو انجام میدم. پس دوباره الان روی شکل دوباره این وی رو انجام میدم. این بار ببینید شد 5 تا دیگه. حالا اینجا باید کم کنیم، یعنی این دوتایی که اضافه کرده بودیم رو با هم به صورت نیمه پای بلند کم میکنم، وسطی رو تکی میبافم و بعد کم میکنم. روی اینجا رو دیگه به جای یه دونه زنجیره 2 تا میزنم. یکیمو تبدیل به 3 تا میکنم، یعنی داخل این پایه بلند 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، این مقدارم اینجا کم میکنم، دوباره 2 تا زنجیره میزنم و این قسمت ویم رو اجرا میکنم و دوباره میرم قسمت پشت کار رو میبافم. ببینید رج به رج، چه به صورت اینکه روی بافت بهتون نشون بدم و چه همینطوری بخوایم با هم ببافیم. میخوام چشمتون آشنا بشه. دوباره میام این قسمت 2 تا پایه بلند میبافم، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره میزنم. گفتیم این 5 تامون حالا باز به تبدیل باید بشه به 3 تا. میام پایه اول به صورت نیمه، پایه دوم به صورت نیمه و بعد با هم یکیش میکنم. میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم. میرم روی 2 تای بعدی به صورت نیمه، به صورت نیمه و بعد با هم یکی میکنم. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم. ببینید الان اینجا یه تک پایه داشتیم که گفتم این باعث میشه که برگ دوممون تشکیل بشه. میام اینجا پایه اول رو تبدیل میکنم به 3 تا پایه، 2 و 3. دوباره 2 تا زنجیره میزنم. میام روی این 5 تا 2 تا پایه اول رو به صورت نیمه، روی پایه بعد یک پایه یعنی پایه وسط پایه تکیمون و دوباره این 2 تا افزایش رو به صورت نیمه و بعد با هم یکی میکنم. دوباره میام اینجا 2 تا زنجیره میزنم، میام روی وی، دو تا پایه، 2 تا زنجیره و میام 2 تا پایه بعد رو میبافم. دوباره میرم از این قسمت شروع میکنم به بافتن پایه های بلند پشت کار. دوباره میبافم، برمیگردم، میام تا این قسمت جلوی کار. خب من بافتم، ببینید این قسمت پشت کار رو بافتم، اومدم رسیدم به این قسمت. دوباره بعد از زدن ویمون 2 تا زنجیره میزنم. این بار میام این 3 تا پایه رو با هم یکی میکنم. 3 تا پایه موند،
بعد از کم کردن این دوتا ابتدا و انتهای کارمون میام با هم کم میکنم. میام اینجا دوباره 2 تا زنجیره میزنم، اینجا 2 تا زنجیره و بعد میام روی این 3 تا پایه‌ای که روی این پایه افزایش داشتیم روی پایه اول یه دونه میبافم، 2 تا زنجیره میزنم، به وسطی کاری ندارم، میام رو پایه آخری هم 1 پایه میبافم، دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، میام 3 تا پایه بلند رو با هم یکی میکنم، 2 تا زنجیره میزنم و بعد وی بعدی. پس دوباره میام ویمو میبافم، 1 2 تا زنجیره، 2 تا پایه بلند، میام 2 تا زنجیره میزنم. ببینید الان اینجا ما 3 تا پایه داریم، میام پایه اول به صورت نیمه، پایه دوم به صورت نیمه، پایه سوم به صورت نیمه و بعد با هم یکی میکنم. 2 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه اول به این شکل میگیرم، 1 پایه بلند میبافم، 2 تا زنجیره میزنم، میام رو پایه آخر هم 1 پایه میبافم. ببینید الان اینجا این رو که به این شکل میبافیم این 2 تا برگمون تشکیل میشه. میام دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت 3 تا پایه رو به صورت نیمه میبافم و بعد یکی میکنم، 2 تا زنجیره میزنم، میام داخل وی بعدی، 2 تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند بعدی. دوباره شروع میکنم به زدن پایه های بلند پشت کار. ببینید به این شکل برگ ما این 2 ردیفش، یعنی این برگ اولمون کامل شد. میخوایم بریم برگ دوم رو ببافیم. پس من پشت کار رو دوباره میبافم، میام اینجا این وی رو هم میبافم و بعد ادامه کار. پس تا این وی من میبافم. خب من کل پایه های بلند رو بافتم، رسیدم به این قسمت وی رو هم بافتم. حالا ادامه کار ما میخوایم دوباره برگ جدید شروع بکنیم. ببینید من الان اگه بخوام 2 تا زنجیره بزنم یه مقداری کارم جمع میشه، چون اینجا رو نمی بافم پس میکنمش 3 زنجیره یا 4 زنجیره. اینو خودتون ببینید که کدومش شکل تره. من الان اینجا 3 تا زنجیره در نظر گرفتم و بعد میام روی این پایه بلند که یه دونه تکی بود رو تبدیل به 3 تا میکنم. ببینید قسمت اول رو که ما اومدیم خودمون نقشه رو ایجاد بکنیم، همون ابتدای کار 3 تا پایه رو انجام دادیم. پس اینجا هم میام 3 تا پایه، میام اینجا 2 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه تکیه بعدی هم 3 تا، دوباره میام اینجا چون کشیده نشه کارم جمع نشه 3 تا زنجیره میزنم و وی بعدی. پس میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت تکی و افزایش انجام میدم، روی این پایه تکی رو 3 تا پایه میبافم. میام دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدی، پایه تکم رو تبدیل به 3 تا میکنم. میخوام مدل برگ دوم رو شروع بکنم به این شکل. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، دیگه به اینجا کاری ندارم، میام این داخل و 1 2 پایه 2 زنجیره و 2 پایه بلند رو میبافم و حالا دوباره میام
پای بلند ها رو میبافم تا این قسمت. خب ببینید من این قسمت دوباره وی رو بافتم، یعنی رفتم پشت رو بافتم، دوباره رسیدم اینجا. ببینید الان ما این قسمتیم، این وی رو بافتم، میام 2 تا زنجیره میزنم، 3 تام رو تبدیل به 5 تا میکنم، روی اولی و آخری 2 تا میبافم. دوباره میام توی این فضای 2 زنجیره یه تک زنجیره میزنم، 1 پایه بلند و یه تک زنجیره. دوباره میام روی این شکل، روی ابتدا و انتهای کار 2 تا میبافم، وسطی هم که یه دونه. دوباره 2 تا زنجیره میزنم و این وی بعدی و دوباره پایه ها رو میبافم. پس من تا این وی رسیدم، میام 2 تا زنجیرم رو میزنم، میام روی پایه اول رو 2 تا میبافم، روی پایه بعدی رو تک میبافم، روی پایه بعدی رو 2 تا میبافم. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، توی این فضای 2 زنجیره رو میام 1 پایه بلند. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت و 2 تا پایه بلند، این قسمت رو هم 1 پایه بلند و اینجا هم 2 تا پایه بلند. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم و وی رو میبافم. 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره و 2 تا پایه بلند. دوباره شروع میکنم به بافت پایه های تکی تا این قسمت. دوباره من این وی رو بافتم، این قسمت رو، این که دوباره میام اینجا روی 2 تای اول رو کم میکنم به صورت نیمه، تکی رو میبافم، دوباره این رو به صورت نیمه کم میکنم، میام 2 تا زنجیره میزنم، یه دونم رو تبدیل به 3 تا میکنم، دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، میام دوباره این قسمت و کم میکنم، 2 تای اول کم، یه پایه، 2 تای بعدی کم، میام 2 تا زنجیره میزنم و میام وی رو میبافم. خب پس میام 2 تا زنجیره میزنم، میام پایه اول و پایه دوم رو به صورت نیمه و با هم کمش میکنم، میام پایه بعد رو میبافم، دوباره میام 2 تا پایه بعد رو به صورت نیمه کمش میکنم به این شکل. میام دوباره 2 تا زنجیره میزنم و این پایه بلند رو تبدیل به 3 تا میکنم، پایه تکیم رو. دوباره میام اینجا پایه اول نیمه، پایه دوم نیمه و با هم یکی میکنم، پایه بعد رو میبافم و دوباره 2 تا پایه بعد رو به صورت نیمه و جمعش میکنم. 2 تا زنجیره میزنم و دوباره میام این قسمت وی و تا انتها دوباره دور میزنم، میام تا اینجا. خب من دوباره اومدم وی رو هم بافتم، میرسیم دوباره به این قسمت مثل اینجا. میام 2 تا زنجیره میزنم، میام اینا رو با هم یکی میکنم، 2 تا زنجیره میزنم، میام روی این 3 تا پایه، روی پایه اول یه پایه، دوباره 2 تا زنجیره میزنم، پایه وسط رو کاری ندارم، میام روی پایه آخر هم میام ببخشید یه پایه میبافم، دوباره میام 2 تا زنجیره، اینا رو با هم یکی میکنم، 2 تا زنجیره و وی بعدی و دوباره دور میزنم. پس دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام اینجا پایه اول نیمه، پایه دوم نیمه، پایه سوم نیمه و بعد یکی. 2 تا زنجیره رو پایه اول، میام یه دونه
دوباره 2 تا زنجیره رو پایه سوم یه دونه، دوباره 2 تا زنجیره، دوباره میام اینجا به صورت نیمه 1 پایه، 2 پایه نیمه و 3 پایه نیمه و بعد 1. دوباره 2 تا زنجیره، 1 پایه، 2 پایه ویمون، 2 زنجیره و 2 پایه بعدی. دوباره میرم پشت، این رو دوباره این برگ رو یک بار دیگه تکرار میکنم. پس یعنی در واقع من 1 2 3 تا به این شکل میبافم. این ادامه کار در حین بافت پشت هستش دیگه. حالا الان به اینجا کاری ندارم. ببینید من الان اینو میبافم، شاید طول پای شما بیشتر باشه، شما مجبور بشید بیشتر ببافید. من حالا بهتون نشون میدم که تا کجا باید روی عکس، طبق عکسی که میذارم این بالا بهتون نشون میدم که چقدر باید ببافید، این تا کجا. خب ببینید عزیزان، همونطور که بهتون گفتم 3 تا برگ من تکمیل شد طبق این عکس، یعنی تا همون قسمت روی پا باید بافته بشه. حالا میخوایم فقط پشت کار رو ببافیم دیگه، فعلا به قسمت جلوی کار کاری نداریم. میام بعد از اینکه این اتصال 3 زنجیرم رو زدم، چون فقط میخوایم پایه های بلند ببافیم، ببینید این نخ رو یه مقداری کشیدم، میام به این شکل از توی این پاپوشم در میارم بیرون. در واقع اینجا یه گره میزنم به این شکل، نمیخوام نخم رو کات بکنم. پس ما باید از اینجا شروع بکنیم، یعنی دیگه مدلمون در کار نیست. از این وی اینجا پایه بلند داریم، میبافیم به این شکل، میایم تا اینجا، باز دوباره به اینجا کاری نداریم. رفت و برگشت، فقط قسمت پشت پا رو میبافیم. یعنی در واقع ما این قسمت رو میبافیم، اینجا رو میبافیم، فقط قسمت پشت. میام ببینید اینجا روی اولین پایه بلند قسمت پشتمون به این شکل نخ رو میگیرم. ببینید یه مقدار نخ رو گشادتر در نظر میگیرم، پس برای اینکه نخم رو نخوام کات بکنم، وگرنه شما اینجا میتونید همون تک زنجیره رو بزنید، دوباره بیاد اتصال نختون رو اینجا ایجاد بکنید. اما از اونجایی که من اصلا دوست ندارم زیاد نخ رو کات بکنم، میام به این شکل یه مقداری شلتر، چون میاد پشت کار پنهان میشه. میام اینجا شروع میکنم به 3 تا زنجیره زدنم، 2 و 3. میرم ببینید این نخ رو با این میگیرم، پشت کار پنهان میشه. میام شروع میکنم به زدن پایه های بلند پشت پا. یعنی یه مقدار میکشم که اینجا کشیده نشه. شروع میکنم به این شکل، پایه ها رو میبافم. روی این 3 تا زنجیره به این شکل میرم داخل که این برجستگی که الان اینجا ایجاد شد بره پشت. دوباره ادامه بافت. ببینید همون 21 پایه‌ای که داشتم، همون 21 پایه رو باید ببافم. به این شکل ادامه میدم. ببینید تا به این وی من 21 پایه داشتم دیگه، بشماریم با هم 2 4 6 8 10
12 14 16 18 20 و 21. اینجا دیگه ادامه رو نمیرم، همینجا میام 3 تا زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم. دوباره میام این قسمت شروع میکنم به زدن پایه های بلندم. 21 پایه، 21 پایه رو میبافم، باز بهتون نشون میدم. ببینید الان دارم میرسم به انتهای کار. روی این یه پایه میبافم، روی این 3 زنجیره هم 1 پایه، دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، دوباره شروع میکنم به بافت پایه ها. این کار رفت و برگشت رو تا جایی انجام میدم که باز رو عکس براتون میذارم که یه کوچولو مونده برسه به پاشنه پا که میخوایم جمع بکنیم این قسمت پشت پا رو، اینجا رو ارتفاعش رو میخوایم ببافیم. یه مقداری هم دوباره اینجا میاد به هم برسه. پس باز بهتون نشون میدم که تا کجا من میبافم، بهتون میگم چند رج هم بافتم و بعد شما ممکنه برای سایز 38 39 بخواین، 40 42 بخواین. این دیگه ارتفاعش بستگی به خودتون داره تا چه اندازه سایز کنید یا سانت بزنید. از قسمت روی پا، یعنی از اون قسمت باید سانت بزنید تا یه کوچولو مونده به پاشنه پا برسید. خب برای اینکه ببینید چند رج بافتید، از اینجا باز میخوام رو شکل بهتون نشون بدم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 و 22 تا، یعنی تا این قسمت گودی 22 تا 22 رج من بافتم. الان اینجا رو ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 و 22. یعنی در واقع من از اینجا برای پای خودم، ببینید اینجا گذاشتم که عکس رو که تا کجا ببافید. ببینید الان من یعنی یک از اینجا که رفت و برگشت 1 2 3 4 5 رج من بافتم. 5 رج برای سایز 36 37 کافی هستش. خب حالا برای اینکه بخوایم پشت پا رو جمع بکنیم، میام همینجا 3 تا زنجیره میزنم. ببینید ما الان اینجا 21 پایه داشتیم. 6 تاشو کم بکنیم که 6 تای وسط رو باید در نظر بگیریم برای اینکه ارتفاع پشت پا رو، پشت پاشنه رو ببافیم. 6 تا از 21 کم بکنم. ببینید ممکنه تعداد مال شما بیشتر یا کمتر داره، این بستگی به سایز داره. برای 21 من اگر 6 تا کم کنم میمونه 15 تا. 15 تا من 7 تا از این قسمت میبافم، 8 تا از این قسمت، 6 تای وسط رو پایه کوتاه میبافم. یعنی چطوری؟ این الان 3 تا زنجیرم رو زدم، کارو برمیگردونم، میام شروع میکنم به زدن پایه های بلند. این شد 2 3 4 5 6 7. حالا میام 1 پایه کوتاه، 2 پایه کوتاه، 3 پایه کوتاه، 4 5 و 6. شروع میکنم دوباره پایه های بلند، 8 تایی که مونده. 2 3 4 5 6 7 و 8. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، کارو برمیگردم، دوباره میبافم 8 رو.
1 2 3 4 5 6 7 و 8. حالا میام این 6 تا پایه کوتاه رو دو تا با هم میگیرم و کم میکنم. یعنی الان این 1 پایه، این 2 پایه و بعد با هم یکی میکنم. دوباره این 1 پایه، 2 پایه و بعد با هم یکی میکنم. دوباره 1 پایه، 2 پایه با هم یکی میکنم. دوباره میام 7 پایه بعدی رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم. میام دوباره 1 2 3 4 5 6 و 7. بعد از زدن 7 پایه حالا 3 تا پایه کوتاه دارم. این 3 تا پایه کوتاه رو هم با هم میگیرم. 1 2 و 3 و بعد همه رو با هم یکی میکنم. دوباره میام شروع میکنم به بافت 8 تا پایه بلندم. 2 3 4 5 6 7 و 8. حالا ببینید این قسمت رو الان روی یک کار هستش. ببینید به چه شکلی شد. حالا باید این رو جمعش بکنم، یعنی این دو قسمت رو به هم وصلش بکنم. در واقع یعنی اینجا این قسمت، ببینید از پشت کار اگر ببینید، یعنی من باید اینجا رو الان دو طرف رو به هم اتصال بدم. پس این الان روی یک کار هست، میام به این شکل پشت کار رو میگیرم. ببینید الان پشت کار هستش. این قسمت میام اینجوری به این شکل میگیرم. میام از سومین زنجیره به این شکل میگیرم و بس میزنم. میام گندمی بعدی رو با گندمی روبرو، ببینید الان اینجا میشه گندمی روبرو، ببخشید. میام یه بس میزنم. دوباره میام اینجا، ببینید با هم میگیرم به این شکل بس میزنم. دوباره میام به این شکل میگیرم بس میزنم. دوباره به این حالت بس میزنم. به این شکل بست. دوباره این دوتا رو با هم بست و این آخری رو هم به این شکل میگیرم و بس میزنم. حالا برای اینکه باز نخوام نخم رو کات بکنم و بخوام بیارم روی این قسمت که بعد میخوایم اینجوری دور بزنیم و ببافیم که این برگمون هم اینجا کامل بکنیم، میام اینجا رو نگاه کنید از قسمت پشت کار، ببینید به یه حالت تمیزی در اومده.
میام این گندمی ها رو ببینید اینجا ایجاد شده. میام میگیرم روی هر کدوم یک بست میزنم تا بیام ابتدای کار. پس به این شکل ببینید گندمی ها رو میگیرم بست میزنم، دوباره میگیرم بست میزنم. به این شکل. ببینید این قسمت رو. خب ببینید دوستان، من این قسمت رو بافتم. حالا میخوایم دور بزنیم. ببینید شما این رو میتونید به صورت ساق بلند هم ببافید. یه حالت پاپوش خیلی خوشگلی بهتون میده. ما میخوایم این برگ رو کامل بکنیم. باز رو شکل بهتون نشون بدم. ببینید این قسمت الان، ببینید اینجای کار رو الان با هم بافتیم. میام روی هر کدوم از این پایه ها، ببینید روی هر کدوم از این پایه ها، از اینا، از این پایه های بلند کناره کارمون یا زنجیره های کارمون، هر کدوم دوتا دوتا می بافیم. الان اینجا نگاه کنید، دوتا بافتم، دوتا بافتم، دوتا بافتم، روی هر کدوم دوتا، تا بعد برسم به قسمت مدلم. ببینید تا اینجا رو دوتا بافتم، اینجا قسمت مدلمه. دوباره مدلم رو اینجا می بافم، میام تا اینجا و دوباره میام دور میزنم، پایه های دوتایی رو میبافم به این شکل. پس من میخوام بیام این قسمت. پس این الان پشت دیگه. میام اینجا، میرم این داخل، به این شکل میگیرم، یک بست میزنم، 3 تا زنجیره میزنم، میام دوباره داخل این پایه، یک پایه میبافم، دوباره میرم این داخل، دوتا میبافم، دوباره میام اینجا، دوتا میبافم، دوباره دوتا، بعدی دوتا، دوباره دوتا. پس روی کناره های پایه های بلند میام هر کدوم رو دوتا میبافم. اینجا هم داریم دوتا. حالا میام این داخل مدلم رو شروع میکنم. دوتا پایه بلند، دوتا زنجیره و دوتا پایه بلند. ببینید من چون ارتفاع کارم کم بود برای سایز 36-37، شما ممکنه اینقدر باشه، ممکنه سایزش، شما باید به همون اندازه روی هر پایه های کناری پایه های بلند دوتا دوتا ببافید. میام دوباره اینجا باید برگ باز کنم، میام 3 تا زنجیره میزنم، میام روی 3 تا پایم رو میبافم، 1 2 و 3، 2 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه تک بعدی 3 تا پایه بلند دیگه میبافم، 1 2 و 3.
دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت وی رو میبافم. دوباره میام اینجا شروع میکنم به زدن 2 تا پایه 2 تا پایه. ادامه میدم تا این قسمت. خب من این قسمت رو هم 2 تا 2 تا بافتم. حالا میام به 3مین زنجیره بستم رو میزنم. الان اینجا بعد از افزایشی که انجام دادم 3 رج پایه بلند میبافم. 3 رجی رو که پایه میبافم یعنی میام بالا، این قسمت رو هم برگم رو کامل میکنم تا اینجا کامل میشه. پس 3 رج رو به این شکل ادامه میدم، یعنی پایه ها رو میبافم یا مدل رو اجرا میکنم، دور میزنم، دوباره رج بعدی، دور میزنم، دوباره رج بعدی و بعد بهتون میگم که توی این رج آخر چیکار کنید، یعنی این قسمت. پس فعلا 1 2 3 رج به این شکل میبافم، یعنی میام 1 2 3 شروع میکنم به زدن پایه های بلندم. روی هر پایه 1 پایه. فقط تو رج قبل بود که افزایش داشتیم، توی هر پایه کج پایه بلندمون 2 تا بافتیم. پایه ها رو دونه دونه میبافم. میرسم به مدلم، دوباره مدل رو اجرا میکنم. وی 2 تا زنجیره و وی. میام اینجا 2 تا زنجیره میزنم، میام روی این 3 پایه افزایش 1 2 رو بعدی 1 دونه، رو بعدی 2 تا. پایه دومم ببافم، 2 تا زنجیره این وسط، 1 پایه بلند، دوباره 2 تا زنجیره، میام این افزایش اول برگ دوممه، دوباره بعدی رو به صورت تک و بعدی 2 تا 2 تا زنجیره و میرم داخل بعدی و بیرون میبافم. دوباره میام از اینجا شروع میکنم به بافت پایه های بلند، تک تک میبافم. اینو ادامه میدم. الان یعنی این رو بافتیم، این قسمت رو 2 رج دیگه هم به همین شکل میبافم. پس 2 رج دیگه به همین حالت بافته میشه. 2 رج رو میبافم، مدل رو هم که اجرا میکنم، برمیگردم ادامه کار. بچه من بافتم اینقدر از کانوا موند. شما اگه بخواین ارتفاع کارتون رو بیشتر بکنید یا سایز بزرگتری بردارید، 210 متر استفاده نکنید. کانوای استفاده کنید که تقریبا 205 متر باشه، چون یک کلاف رو میبره. اگر که سایزتون 37-38 باشه و تا این اندازه بخواین ببافید کافیه این مقدار. ولی اگر بخوای سایز بزرگتر ببافید، کلافی بردارید که 205 متری باشه. میام حالا دور زدم، 3 رجم رو بافتم که با این که
رج اضافه کردن کارمون بود میشه 4 رج. اینجا حالا باید کم بکنیم برای اینکه میخوایم به سمت مچ و ساق پا بریم. ببینید این الان خیلی بازه. شما باید ببینید که مچ پایی رو که در نظر گرفتید چقدره، کلفت باریکه، به همون مقدار باید کاهش انجام بدید. هر کاری رو که برای این قسمت میکنید برای اون لنگه هم باید انجام بدید. من ببینید شما بر فرض مثال باید 3 تا ببافید بعد کم بکنید، یا 4 تا باید ببافید بعد کم بکنید، یا 2 تا ببافید کم بکنید، یا اصلا کلن باید کم بکنید. این دیگه دست خودتونه. من نمیگم چند تا، ولی برای خودم یعنی حساب کردم و ببینید اصلا هیچ موردی نداره یه بار ببافید ببینید نشد بشکافید دوباره. یعنی فکر نکنید که بار اول باید همه چی پرفکت باشه و کامل انجام بدید. من الان میام 1 2 3 این پایه اول این پایه دوم. گفتم برای مچ پای خودم 2 تا باید ببافم. به این شکل نمیام اینجوری کم بکنم، یعنی به صورت الان پای کوتاه نمیبافم، داشتم پای کوتاه میبافتم، یعنی اینجوری کم کنم بیام یه پایه به صورت نیمه، بعدی هم به صورت نیمه و بعد یکی بکنم. این کار هم میتونید انجام بدید، ولی قشنگترش اینه که بیاین از این گندمی و از این گندمی قسمت جلو رو بگیرید، این 2 تا رو به این شکل بگیرید ببافید. دوباره میام بعدی 1 پایه 2 پایه، میام این گندمی و این گندمی قسمت جلو رو میگیرم، میام این 2 تا رو به این شکل میگیرم و کم میکنم. دوباره میام 2 تا پایه بلند بعدی رو میبافم و میام اینجا شروع میکنم به کم کردن. 2 تای بعد رو میبافم. میرسم به قسمت جلوی کار. جلوی کارم ببینید این شکل هستش. میام رو پایه اول یه دونه ریوی دارم میبافم، پایه دوم یه دونه، دیگه مدل اجرا نمیشه. پایه وسط یه پایه بلند میبافم، 2 تا پایه بعد رو میبافم. به این شکل میام روی این فضای 2 زنجیره 1 پایه میبافم، میام بالا سر این پایه‌ای که کم کردم یه دونه میبافم، میام دوباره تو این فضای 2 زنجیره 1 پایه میبافم، به این کاری ندارم، میام تو فضای 2 زنجیره 1 پایه میبافم، دوباره میام این قسمت 1 پایه میبافم، میام اینجا 1 پایه، دوباره میام اینجا 1 پایه، دوباره رو بی، پای بلند اول، پای بلند دوم، میام داخل این فضای 2 زنجیره پای بلند، میام این 2 تا پای بلند رو هم میبافم. میام رو پایه اول 1 پایه، پایه بعدی هم 1 پایه، 2 تا رو میام به این شکل از جلو یکی میکنم. به همین ترتیب ادامه میدم. خب من تا انتها بافتم، کم رو انجام دادم، بستم رو زدم. حالا میخوایم
کشبافت یه زیر یه رو ببافیم به صورت برجسته و اینکه شما میتونید این رو ادامه بدید. ببینید برای برجسته بافتن الان میخوام قسمت رو ببافم. میام یک زنجیره، این برای قسمت اول هست که اینجا اتصال دادیم 3 تا زنجیره زدیم. میام یه تک زنجیره میزنم، میام از این قسمت به این شکل میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم و 2 تا زنجیره. ببینید برجستگی رو. میرم رو بعدی به این شکل، میخوام از پشت بگیرم به زیر، ببینید، و پای بلند رو میبافم. دوباره میام از قسمت جلو به این شکل پایه رو میگیرم و پای بلند برجسته رو میبافم. دوباره میرم از قسمت پشت میگیرم به این حالت و میبافم. دوباره میام این قسمت به صورت زیر و دوباره به صورت رو. به این ترتیب تا انتهای کار میبافم. خب من تا انتها بافتم. ببینید 2 تا زیر کنار هم قرار گرفت. اشکال نداره چون پشت کار هستش مشخص نمیشه. ببینید الان این قسمت پشت کار اصلا معلوم نیست. میام دوباره به بالا سر این پایه اینجا که پای کوتاه رو زدیم میام روی دومین زنجیره به این شکل میگیرم و میبافم. دوباره چون بست زدم میام یک زنجیره میزنم، میام همینجا دور این قسمت رو میگیرم، یک پایه کوتاه و 2 زنجیره. دوباره میرم از پشت به این شکل این پایه رو میگیرم و میبافم. دوباره میام این قسمت پای بلند، دوباره میرم از پشت به این شکل میگیرم و میبافم. دوباره هر چند ردیفی که دیگه خواستید به همین شکل ادامه میدید. مثل اینجا میشمرید، ببینید چند تا رفتید، این رو هم به همون شکل و کار ما تمام میشه.